همه شما در جریان و یا شاید هم در متن اعتراضات داخل ایران هستید. اعتراضاتی که نخست در واکنش به گرانی و فشار طاقت فرسای معیشتی شکل گرفت و به سرعت به جنبشی تمام عیار و ملی بدل شد. جنبشی که دیگر تنها فریاد نان نیست، بلکه پژواک فریاد پایان است. پایان سرکوب، پایان فساد و پایان تحقیر. این خیزش با بیانیه‌های صریح و قاطع شاهزاده رضا پهلوی و اعلام موضع تند دونالد ترامپ چه در هشدار به حکومت و چه در حمایت لفظی از مردم جان و قدرتی دوباره گرفت و افق روشنی را مقابل چشم بسیاری گشود. اما حکومت در واکنش چهره حقیقی خود را مثل همیشه نشان داد. اکنون که این متن را می‌نویسم، مردم ایران در یک خاموشی کامل قرار دارند. بلک آوت مطلق. ارتباط اینترنتی و تلفنی به طور کامل قطع شده و بهنای باند به کمتر از 1% حالت عادی رسیده. در این سکوت تحمیلی گلوله پاسخ مردم است. نیروهای مسلح بی پروا به سوی مردم بی‌دفاع و بی سلاح آتش می‌گشایند. گزارش هایی که به صورت قطره چکانی بیرون می‌رسد از جنایاتی حکایت می‌کند که گفته می‌شود حتی در میان سوابق سیاه جمهوری اسلامی رکورد تازه‌ای به جا گذاشته. قلب همه ما با ایران است. باید نکاتی را در نظر بگیریم. امروز ترامپ گفته که حکومت جمهوری اسلامی درخواست مذاکره دارد و ترامپ هم جواب منفی نداده. حکومت می‌خواهد راهی برای ادامه پیدا کند. ما نمی‌توانیم با قطعیت درباره پشت پرده این ارتباط قضاوت کنیم. اما نمی‌توان این احتمال را نادیده گرفت که حتی دونالد ترامپ با توجه به رویکرد عملگرایانه‌اش به این جمع‌بندی برسد که حفظ ساختار فعلی با حذف یا تضعیف بخش‌هایی از آن نسبت به فروپاشی کامل برای منافع آمریکا مطلوب‌تر باشد. واقعیت این است که ایالات متحده نیز همانند هر قدرت جهانی دیگر در نهایت منافع خود را بر اصول دموکراتیک ترجیح می‌دهد. این حقیقت ما را متوجه یک نکته حیاتی می‌کند. راه پیروزی نه از بیرون بلکه تنها از درون قابل ترسیم است. در چنین وضعیتی مسئولیت نیروهای دلسوز دو چندان می‌شود. آنچه اکنون ضرورت دارد شکل‌گیری یک همبستگی عمومی و هماهنگی سازمانی یافته است. در داخل کشور مردم نیازمند هدایت میدانی و حمایتی مشخص هستند. بیانیه‌های صرف نمی‌تواند پاسخگوی واقعیت زمینی باشد. اگر صحبت از اعتصاب است، باید در نبود سندیکاهای مستقل سازوکاری برای هدایت هدفمند و تدارک منابع و حتی پشتیبانی مالی در نظر گرفته شود. مردم در تاریکی، سرما و خاموشی نیازمند راه حلند، نه تنها تشویق از راه دور. در بیرون از کشور نیز بخشی از نخبگان فکری، رسانه‌ها و احزاب خصوصا در اروپا در سکوت عمیق فرو رفتند. این سکوت در برابر خشونت عریان و سرکوب مردم بی‌دفاع نه تنها تأسف برانگیز بلکه غیر قابل توجیه است. این وظیفه ماست که این نهادها را با واقعیت ایران امروز روبرو کنیم، چه از مسیر رسانه‌ای چه از راه ارتباط با نهادهای مدنی و بین‌المللی المللی. ایران جامعه‌ای است متکثر با باورها و گرایش‌های گوناگون. این تنوع تهدید نیست اگر درست فهمیده شود. در شرایط کنونی شاهزاده رضا پهلوی توانسته حمایت بخش وسیعی از جامعه را جذب کند و به عنوان چهره‌ای وحدت بخش شناخته شود. این واقعیت به خودی خود هدایت این جنبش را امکان پذیر می کند، ولی همین می تواند باعث دلنگرانی یا احساس فاصله در کسانی شده باشد که به پادشاهی اعتقاد ندارند. ما باید از دغدغه‌های شکلی عبور کنیم و تمرکز را بر اصل اتحاد و هدف مشترک بگذاریم. در مقابل ساختاری که تمامیت خواه است و سالهاست که فقط زبان زور را می‌فهمد، ما چاره‌ای به جز اتکا به همه نیروهای خواهان تغییر نداریم.
امروز دیگر دسته‌بندی‌های کلاسیک جمهوری‌خواه، مشروطه طلب، مذهبی، سکولار، چپ و راست نباید مانعی برای همصدایی ما باشند. تا زمانی که این نظام بر سر کار است، هر صدای مستقل و آزادیخواه ارزشمند است. حکومت آینده ایران تنها از دل رأی آزاد مردم باید برآید. نسلی که امروز در خیابان و در تبعید در تلاش است، دیگر گرفتار ساده انگاری‌ها و توهمات تاریخی گذشته نخواهد شد. هدف ما امروز روشن است و این یعنی بازگشت به کشوری که در آن قانون برتر از اشخاص است. دولت مردان نه به اتکای کاریزما یا تبار و دین، بلکه با تکیه بر شایستگی، تعهد و پاسخگویی خود مسئولیت می‌پذیرند. آینده‌ای که در آن شأن انسانی، آزادی اندیشه و امنیت فردی نه امتیاز بلکه بدیهی ترین حقوق هر شهروند خواهد بود. اکنون زمان برچینی گذشته است. آینده را صندوق رأی خواهد ساخت.